سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل فؤاد وکیلی زاده هستم، دانشجوی پزشکی سال 5 و قراره توی این ویدیو به چند تا سوال جواب بدم. اول اینکه چقدر مصرف چای و قهوه در روز میتونه نرمال و ایمن باشه. سوال دومی که مصرف قهوه و چای از چه بیماری هایی پیشگیری میکنه و سوال سوم چه کسایی نباید از قهوه و چای استفاده بکنن. برای دونستن جواب این سوالا این ویدیو رو تا آخر نگاه بکنید و اگر مفید بود برای حمایت از من این ویدیو رو لایک بکنید، کامنت بذارید و از همه مهمتر سابسکرایب بکنید و زنگوله بغلش رو روی آل قرار بدید. بریم واسه ادامه این ویدیو. قهوه و چای که حاوی کافئین هستن پرمصرف ترین محرک در دنیا محسوب میشن، به طوری که 90% از افراد بالغ دنیا روزانه از کافئین استفاده میکنن. قهوه و چای حاوی چندین ماده شیمیایی مثل کافئین، آنتی اکسیدان و چند ماده دیگه هستش که میتونن روی بدن اثرات مثبت یا منفی داشته باشن. قبل از هر چیز باید سطوح ایمن مصرف رو بدونیم. گفته میشه مصرف کمتر از 400 میلی گرم کافئین در روز بی خطر هستش و عوارض جانبی نداره. ولی اینکه نوشیدنیایی که ما مصرف میکنیم حاوی چقدر کافئین هستن رو من داخل یک جدول تو پیج اینستاگرامم که آیدیش روی صفحه میاد استوری میکنم و داخل هایلایت قرار میدن که بتونید کامل همش رو ببینید. اما رایج‌ترین نوشیدنی ها مثل چای سیاه دم کرده به ازای هر فنجان که 235 میلی لیتر در نظر گرفته میشه حاوی 40 تا 120 میلی گرم کافئین و قهوه دم کرده در هر فنجان حاوی 102 تا 200 میلی گرم کافئین هستش و یک شات اسپرسو که 30 میلی لیتر هستش حاوی 30 تا 90 میلی گرم کافئین هستش. در مورد کودکان و نوجوانان اطلاعات کاملی در دسترس نیست، ولی یک مطالعه نشون داده مصرف 2.5 میلی گرم کافئین به ازای هر کیلوگرم وزن بدن میتونه بی خطر باشه. در بارداری هم توصیه میشه مصرف چای و قهوه تا حد امکان محدود بشه و به پزشک مربوطه اطلاع داده بشه. یه نکته‌ای هم که وجود داره اینه که چای سیاه و قهوه رو اغلب با شکر، خامه و شیر مصرف میکنن که این مواد میتونن خاصیت آنتی اکسیدانی این مواد رو کاهش بدن. مورد بعدی تداخل دارویی هستش. مصرف کافئین با داروهایی مثل دوکسوفلین، ایسپروفلاین، بوپروپیون، سیپروفلوکساسین، تیزانیدین، کلوزاپین و لیتیوم و چند داروی دیگه تداخل دارویی در بدن ما ایجاد میکنه. همچنین قهوه جذب آهن رو در بدن کاهش میده. کافئین باعث افزایش هوشیاری، افزایش انرژی ذهنی، کاهش خستگی، کاهش سردرد و بهبود عملکرد حافظه، یادگیری، استدلال و چیزهای دیگه میشه. از نظر روانپزشکی مصرف کافئین با افزایش اضطراب، افزایش عصبانیت، بیخوابی و حتی حملات پنیک میتونه همراه باشه. به همین دلیل توصیه میشه در افرادی که اختلال اضطرابی دارن مصرف کافئین محدود بشه. در مورد افسردگی هم در یک مطالعه دیده شده در کسانی که به صورت روزانه مصرف کافئین دارن افسردگی کمتر دیده میشه. مورد بعدی که با هم دیگه بررسی میکنیم سیستم قلبی عروقی هستش. مصرف زیاد کافئین میتونه باعث اختلال عروق کرونر، آریتمی و تپش قلب بشه، ولی در سطوح ایمن این علامت ها به ندرت دیده میشه. با این حال توصیه میشه در افرادی که بیماری قلبی دارن یا مستعد این بیماری ها هستن مصرف کافئین محدود بشه. در مورد دیابت نوع 2 باید بگم مصرف قهوه کافئین دار، قهوه بدون کافئین و چای میتونه باعث کاهش ابتلا به دیابت نوع 2 و کاهش مقاومت به انسولین بشه. ولی پیشنهاد میشه از این مواد به عنوان عامل پیشگیری از این بیماری ها استفاده نشه. مورد بعدی سیروز کبدی هستش. دیده شده در افرادی که قهوه مصرف میکنن سیروز کبدی کمتر دیده میشه. اما موضوعی که خیلی در موردش صحبت میشه ارتباط بین کافئین و سرطان هستش. چای و قهوه حاوی مواد مختلف شیمیایی هستند که از نظر سرطان شناسی هنوز بررسی‌های کاملی نشدن، ولی به دلیل وجود آنتی اکسیدان ها میتونن خاصیت ضد سرطانی داشته باشن.
سرطان سینه، سرطان کبد، سرطان‌های دهان، حلق، اندومتر و پروستات با مصرف کافئین کاهش پیدا کردند، ولی در مورد سرطان مثانه این قضیه برعکس بود و کمی افزایش پیدا کرد. ارتباطی بین سرطان تخمدان و کلورکتال و مصرف چای و قهوه دیده نشد. اگه دوست دارید در مورد سرطان ها بیشتر بدونید حتما داخل کامنت ها بنویسید که ویدیو جداگونه در موردش درست بکنم. پوکی استخوان مورد دیگه ایه که با مصرف زیاد چای و قهوه میتونه ایجاد بشه. مصرف زیاد یعنی بیشتر از 6 فنجان در روز. اینم بگم شواهد زیادی در مورد پوکی استخوان و مصرف کافئین وجود نداره. مشکل دیگه ای که مصرف کافئین ایجاد میکنه تکرر ادرار و افزایش حجم ادرار. اثرات نامطلوب دیگه ای که میتونه مصرف بیش از حد کافئین داشته باشه مثل تپش قلب، اختلالات گوارشی، لرزش دست و بدن و موارد دیگه میشه. نکته جالب دیگه این که مصرف بیش از حد کافئین میتونه خطر رفتارهای اعتیادآوری مثل سوء مصرف دخانیات و الکل رو افزایش بده. به طور خلاصه مصرف ایمن چای و قهوه یعنی در حد 2 فنجان در روز میتونه برای بدن مفید باشه و مصرف بیش از حد چای و قهوه و نوشابه‌های گازدار کافئین دار میتونه برای بدن مضر باشه. مرسی که تا اینجای ویدیو رو نگاه کردید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و سابسکرایب بکنید و زنگوله بغلش رو روی آل قرار بدید. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. خدا نگهدار.